Bismillahirrahmanirrahim. امروز در لکچر چهارم وب دیزاینینگ 2 انشالله درباره موضوعات گپ میزنیم. اولا درباره جاوا اسکریپت لوپس گپ میزنیم، بعدا جاوا اسکریپت فانکشنز میبینیم و بعدا میایم با جاوا اسکریپت دام. First of all, JavaScript loops در روز پیش در کلاس پیش ما درباره بعضی از کانسترکت های JavaScript که فرضاً ارے بود، date بود، متد و فانکشن های date بودن درباره جو گپ زده بودیم و همچنان درباره کنترل استیتمنت ها در JavaScript گپ زده بودیم. امروز به ادامهش لوپ این فانکشنز هم میخوانیم و بعدا میریم با کار اصلی ما which is manipulating HTML using JavaScript or CSS using JavaScript که توسط DOM in events میشن. So first of all loops قسمی که شما میفهمین لوپس شما در اکثر پروگرامینگ لنگویج ها که خواندین با مو شکل ایجا ما استفاده کرده میتونیم. مختلف انواع لوپس ها داریم که عبارت از فار لوپ هستن، وایل لوپ هستن، با می ترتیب دو وایل لوپ هستن. یا ما در جاوا اسکریپت هم با همون شکلش استفاده کرده میتونیم. اینجا باز هم فقط همون سنتکسش میبینیم که انشالله وقتی که باز شما اس کار میکردین بفهمین مختلف اسایمنت ها را که باز ما براتون میتونم با استفاده از این لوپ ها شما میتونین او را حل کنین. باز اینجا در جاوا اسکریپت ما یک دو نوع لوپ فار لوپ دیگه هم داریم که یکیش فار ان لوپ است و یکیش فار آف لوپ است با object و چیزا استفاده میشن which is primarily not our concern for now. ما فقط درباره basic structure لوپ ها امروز گپ میزنیم. First of all I'll create a new page. ما یک نوی HTML پیج جور میکنم و ایره برده در مو فولدرتان سیو میکنیم. I'll create a file for class.html. As you can see एक basic HTML page जोड़ करता हूँ and I'll create some basic HTML syntax as I'm working with loops and functions for this video. And here in body we'll create a script tag. چون میخوایم کد JavaScript رو نوشته کنیم بنا بر پرکتیس پیشینی که شما دارین تا اینجا بلد هستیم. لوپ ما به خاطر چی استفاده میکنیم؟ موستلی لوپینگ استیتمنت ها که استفاده میشن به خاطر رپیتیشن و ایتریتیو استیتمنت گرفتن موضوع استفاده میکنیم. what it means is که وقتی که ما بخوایم که یک لاین آف کود یک بلاک آف کود یا یک استیتمنت ما چند بار تکرار کنیم، ما نیاز داریم که چند بار او باید دوپلیکیت شود و چند بار باید که ایتریت شود، تکرار شود. باز به خاطر از ما از پروگرامینگ کانسترکت که استفاده میکنیم عبارت از لوپ هستن که قسمی که ما پیشتر نامشان گرفتم مختلف چوایس مختلف آپشن لوپ داریم که نظر به سناریو ما میتونیم از هر یکش استفاده کنیم. فرضاً اگر ما میگم که میخوایم که فرضاً یک استیتمنت است که میخوایم چند بار رو پرینت کنم یا چند بار رو بگیرم. let's say I want to print something like document dot write the screen یک چیز پرینت میکنیم فرضاً hello. درست است. اگر ما این را به همین شکل سیو میکنم let me see it in browser you'll just see one hello statement. فقط یک hello statement شما در اسکرین تان دیده میتونین. but now میخوایم که چند بار همین یک statement ما تکرار کنم. یک راهی که ما دارم چیست که همین یک statement ما چند بار کپی و پیست ایجا بکنم سیو کنیم میره و بعدا رفرش کنیم ما چند بار هم یک استیتمنت ریزلتش ایجا دیده میتونم. خب فرضاً اگر میخوایم که یا هر یک دلاین خودشان بیاین باز کاری که ما میکردیم چی بود که با یک بریک لاین کانکتینیت میکردیم. در is که ما میخوایم داخل ایجا یک بریک لاین استیتمنت بعد از هر یک ازی بگیرم just like this. افورت که شما میبینین که ما اگر فرضاً حالا میخوایم که تغییر بیارم ما مجبور هستم که در هر لاین فرضاً اگر 10 بار میخوایم هلو را داشته باشم ما باید 10 بار تغییر بیارم. let me just see now you will see them in their own lines. بیتر حالا اگر فرضاً ما یک استیتمنت باشه this is just a hello this could be anything. فرضاً اگر یک استیتمنت باشه که ما 50 بار کار دارم
فرضاً اگه نام ماسیلینی باشه که 50 نفر هستن و ما میخوایم هر 50 تایش پرینت کنم، باز آیا ما مجبور هستم که 50 بار هم یک استیتمنت ما کپی پیست کنم و این کد ما هم پیج ما هم اینقدر پر باشه که فقط هم یک استیتمنت ما 50 بار یا 60 بار تکرار کنم تا که ما بتانم همون نام را ببینم، which is most probably not a good practice. خوب طریقه کار نیست. همین کار ما چی کده میتونیم که همین یک استیتمنت به هر اندازه که بخوایم ما تکرار کنیم، از بجای از اینکه به همون تعداد یا به همون اندازه میره دوباره نوشته کنیم یا کپی کنیم که ایرا کد دوپلیکیشن میگیم یا کد ریدندنسی میگیم که همون سیم کد بار بار تکرار میشه. همون یک لاین اف استیتمنت که ما بار بار میخوایم نیاز به این نیست که ما بار بار رو نوشته کنیم یا کپی پیست کنیم. ما میتونیم که همین یک استیتمنت بار بار تکرار کنیم. این از شما میفهمین کار ما اشتباه کرده میتونیم. شما در C++ خواندین، در جاوا خواندین، we can iterate the statement. اینا ما تکرار کرده میتونیم using looping statements. توسط مختلف looping statement ها، توسط مختلف looping constructor we can repeat the same statement again and again. خب فرضاً اگر بخوایم که همون کار که فرضاً همی هلو 50 بار یا 10 بار یا 15 بار داشته باشم، مگر اینجا ما یک بار نوشته کنم چطور تکرار کرده میتونم؟ I can choose one of the loops. یکی از لوپ ها رو انتخاب کرده میتونم. And as I named them before پیشتر که من نمایش بردم for loop, while loop, do while loop هر یکیش نظر به سیناریو استفاده میشن. Mostly در اینجا سیناریو ما چی است که I want to count the repetition of a statement. بنابر counting میخوایم که را چی کنم؟ تکرار کنم. بنابر کدام شرط خاص نیست. For that we have a counter loop. ما یک counter loop داریم با نام for loop. شما سنتکسش میفهمین. فرضاً اگر می استیتمنت ما ببینید یک بار نوشته کردیم، اگر رفرش میکنم یک بار برای ما مگر میخوایم که همین یک استیتمنتی که یک بار نوشته کردیم چند بار تکرار شود، باز میتونم که توسط فار لوپ رو کنم. سنتکس شما قسمی که دستی خواندین معمولا ما قسم است، فقط وریبل دیکلریشن ایگا پیش فرق میکنه. در فار لوپ ما سه بخش داشتیم اگر یادتان باشه. اولش initiation یا initialization بود که دیگه ما یک وریبل میگیریم که starting point of the counter وریبل برای ما نشان میده که از کجا کاونتینگ شروع کنیم. فرضاً ما بگیم که یک وریبل i است که از صفر شروع میشه، کاونتینگ باید از صفر شروع کنه. دوم بخشش کندیشن می باشه از فار لوپ که این وریبل i که از صفر شروع شده است تا کجا بره، حد آخریش ما تعیین میکنیم تا وقتی که یک کندیشن ترو باشد، تا وقتی که یک شرط ما اینجا که میمانیم او درست بوده باشد، تا وقت میخوایم که تکرار فار تکرار خود انجام بده. بازور ما میتونیم که فرضاً نوشته کنیم که for i is less than 10. فرضاً میخوایم تا وقتی که value i از 10 کده خورد بود برای ما چیزی که در بودی i است او را تکرار کرده باشه. درست است؟ با این ترتیب. با بخش سومش اگر با همین ترتیب بانیم so this will definitely lead to an infinite loop. شما infinite loop هم میشناسین که چی است؟ یک لوپی که او حد آخرش نداره، ترمینیت نمیشه، با یک وقتی نمیرسه که کندیشن فال شه از بودی لوپ برایم. infinite loop مطلب که infinitely unlimitedly خود تکرار کرده و میره تا که میموری ما پر شه، تا که سیستم یا پروگرام ما کرش کنه، هنگ شود. To avoid that او را که بخاطر از اینکه ما جلوگیری از کنیم، ما چی میکنیم؟ ما یک سیناریو کریت میکنیم که در یک حد باید برسیم که در یک زمانی این کندیشن فالس شود. حالی ما آی صفر ماندیم و گفتیمش تا که آی یعنی که چیزی که در آی است که حالی صفر است خورد از دا بود تا وقت ما بادی رو با تکرار کنیم. درست است؟ مگر ولی آی تغییر نمیکنه، مطلب این تا ابد خورد از دست، صفر تا ابد خورد از دست. مگر ما بگویم که آی پلاس پلاس در آی یک اضافه کرده باش. This is the step value, the third part of the for loop. در فار لوپ سیوم بخشی که ما داریم چی می باشه؟ در step value موسلی ما میگیریم که در value آی که از صفر شروع شده هر بار که بادی لوپ رن میشه اکزیکیوت میشه در value آی چقدر ما اضافگی یا کمی میکنیم. فرضاً میگم که یک بار باید اضافه شود، به خاطر که اگر بار اول ای آی صفر است، بار دومی باید یک باشه، بار سوم دو باشه، بار چهارم سه باشه و تا وقتی ادامه پیدا کنه تا که آی خورد از 10 است. This is the condition. با این سنتک شما بلد هستین، اینا زیاد وقت سر ایزای نمیکنیم. This is the general rule and the general syntax of the for loop. سه بخش داره: initialization and condition and increment decrement or the step value. And then we have the body of the loop. Body of the loop ما در بینی یک قسم angle brackets میگیریم، brackets میگیریم. درست است؟
حالا ببینید اگر میره سیو میکنم و پروگرام خود ریفرش میکنم I'll just see exactly 10 times of the statement that I want to repeat. این statement می خواستم که 10 بار ریپیت کنم این exactly همین statement برای ما 10 بار یه ریپیت شده است. درست است؟ حالا فرضاً اگر بخوایم که 20 بار ریپیت کنم حالا نیاز بر این نیست که میره 20 بار کپی پیست کنم. I just have to change this value. اینی ولیو از بجای ما 20 میگیرم. حالا میگمش تا وقتی که ولیو خورد از 20 بود تا او وقت باید که برای ما هلو ریپیت کنه. ریفرش مکمل 20 بار برای ما هلو ریپیت شده است. And as I said the body of the loop could be anything. ما اینجا میتونیم یک استیتمنت را تکرار کنیم 20 بار، دو استیتمنت را تکرار کنیم، یک بلاک 20 بار تکرار کنیم، هر چیزی که بخوایم اینجا 20 بار ما تکرار کرده میتونیم. این جنرال سنتکس یک فور لوپ است. درست است؟ خب فرضاً اگر ما بخوایم که بر جای یک شماره ما پرینت کنم تا که بفهمم که واقعا 20 بار شد یا نشد. That is hello 1 2 3 یا اگر بگویم که this is not a hello this is a number. ما یک متنی که میخوایم نوشته کنم string که میخوایم نوشته کنم that should be number. حالا میگم که با هر نمبری جا پیش یک عدد باشه. فرضاً number 1 number 2 number 3 number 4 and the last should be number 10. درست است؟ یا فرضاً اگر ما میگم که this is a serial number or student number ID number anything و میخوایم که جنریت کنه برای من که من منولی نوشته کنم. درست است؟ اینجا بعد ما چطور کردم میتونم ما گفتم میتونم که فرضاً ما اینجا already اگر فرضاً بایزی بخوایم که نمبر از بگیرم so I can just say number 1 correct save refresh. ببینین چی میگه number 1 number 1 number 1 number 1. این چرا؟ به خاطر که همین چیزی که در string ما نوشته کردیم exactly همین برای ما 20 بار تکرار میشه از 0 تا کم از 20 که 19 میشه. اگر به این شکل نمیخوایم که بگیرم میخوایم که اگر اولش یک از دومش 2 باشه اگر دومش 2 است سومش 3 باشه به این ترتیب. با چی را کردم میتونم اینجا یک اگر 2 میکنم کلش 2 میآید، 2 اگر 3 میکنم کلش 3 میآید. so the result ما میتونیم که بگوییم که here we have اینجا ما یک چیزی داریم that is the value of I. the loop یک counter variable است variable I که هر بار که یک is body loop print میشه body loop یعنی که در داخلی دو قوس این value I تغییر میکنه. ما میتونم که اینجا از بجای یک نمبر ثابت که یک یا 2 را نوشته کنم ما این variable پرینت کنم که در حال تغییر است. هر بار که نمبر پرینت میشه او value باش تغییر میشه. من کار که کردم میتونم فرضاً این بریک لاین ما از اینجا پس میکنم و اینجا میخوایم که باید کنکاتینیت کنم. کنکاتینیشن در جاوا اسکریپت شما میفهمید چطور میکنیم I به این ترتیب. now save it. ببینید فرقشه and refresh it you will see the same result. مگه مالی باز به یک لاین آمد میخوایم که بریک لاین داشته باشه ما اینجا میتونم که بریک لاین باید کنکاتینیت کنم مگم در بین string within the double quotes. refresh شما قسم میبینید و یا میتونم که را در یک statement مکمل جدا بگیرم because in the body of the loop we can take many statements. document dot write میخوایم که یک pure statement اینجا پرینت کنم. save and refresh شما same result میبینید. ولی ببینید هر بار که ما با لوپ میاییم value I بار اول 0 است برای ما پرینت میکنه نمبر و چیزی که value I است 0. ببینید چی پرینت میشه برای ما نمبر the string و چیزی که value I است. بار اول ما 0 آیا value 0 دادیم اینجا برای ما 0 پرینت میشه. بعداً یک بریک لاین پرینت میشه که ما را به لاین جدید میاره. بعداً میایم دیگه چی میشه در ای I++ در I یک اضافه میشه و میایم کندیشن چک میکنیم. I که یک شده یک خورد از 20 است باز میایم این کار تکرار میشه و برای ما نمبر 1 نمبر 2 نمبر 3 نمبر 4 و همین قسم ادامه میده و برای ما پرینت میکنه. خب یک گپ دیگه حال اینجا نمبر که پرینت شده است از 0 شروع شده است و تا 19 رفته است که مکملش 20 میشه. درست است ما گفتیمش که از 0 تا خورد از 20 که 19 میشه. حالا میگم که این باید نمبر 1 باشه نمبر 0 معنا نمیده برای ما. یا فرضاً اگه این نمبر نباشه فرضاً let's say it's student then we have student 0 student 1 student 0 doesn't mean anything. این معنی چیزی نمیده. تو میتونم که از 1 شروع کنم. و شما چند راه زیرا دارید. یک راهش که ما بگوییم که باید از 0 شروع نشه از 1 شروع شود.
سیو میکنم و ریفرش میکنم. then you will see from 1 to 19 all you knows بار شد. ما کیر از چی شروع کردم؟ از یک شروع کردم تا خورد از 20 میره یک بار دی کمی بالا میشه. then I can say که تا که خورد و مساوی به 20 است تا وقت بایدی بره. save refresh the problem is solved. و یا ما میتونم که اگه این کار نکنم میره پس از صفر شروع کنم بگم که من نیاز دارم که این کانتر وریبل ما صفر شروع شود. به خاطر که شما در ارز خواندین اگر شما این لوپ به ارز استفاده میکنین the first index of the array 0 باز نمیتونین که از یک شروع کنین. اگر از یک شروع میکنین ایندکس صفر در ارز باز شما مس میکنین. اگر یک قسم یک لوپ شما برای traversing of an array استفاده میکنین باید چی کنین؟ ما میگم که باید از صفر شروع شو کانتر وریبل ما مگم اینجا در آوتپوت برای ما یک صفر معنا نمیده گرچه در پروگرام برای ما صفر بسیار معنی خوب میده. I can use it in many places. باید ما گفت که میدانم که آوتپوت منیپولیت کنم. that is اینجا برای ما ولیو آی پرینت میشه. اوجا صفر شروع میشه درست است مگم اینجا باید برای ما صفر پرینت نشه. میگم هر ولیو آی کس با یک اضافه شود plus 1. شما ریزلت زیر اول ببینید. refresh it will just say std 01 11 21 31 41 in by 30 و این آوتپوت نیست که ما میخواستم به خاطر که اینجا یک با اضافه نمیشه بلکه یک با وصل میشه که فقط در پالوش نشان داده باشه. ما گفته بودیم در روزهای پیش در اپریترها که پلس در جاوا اسکریپت هم کار کانکتینیشن میکنه و هم کار عملی جمع انجام میده that is addition. حالی در این صورت چون از این طرف ما چی داریم یک string value داریم این کانکتینیت میکنه با این ولیو آیا بعدن این هم string میشه و باز با این یک کانکتینیت میکنه با جایزی که جمع کنیم. so here we can use the operator precedence. کنسپت که ما گفته بودیم operator precedence چی میکنیم که میخوایم اول این عملی انجام شود که عملی جمع از بعدن با این کانکتینیت شود که عملی کانکتینیشن است. باز ما گفته میتونیم که ما در بین این قسم قوس ها بگیرم درست است. پرسیدنس آردر زیر من تغییر کردم یعنی که اول چیزی که در قوس از باید انجام شود چیزی که وریو آیز با او یک اضافه شود بعدن اینجا کانکتینیت شود. refresh it and you will see the result. درست است. لوپ ما از صفر تا کم از 20 میره مگم آوتپوت ما از 1 تا 20 میره درست است. خب به این ترتیب حال زیاد در لوپ گپ نمیزنیم. that is mostly related to your programming concept and you know that all of these اینجا فقط این سینتکس لوپ در جاوا اسکریپت دیدیم که به این شکل میتونیم یک از فار لوپ استفاده کنیم و یا از یک کانتر لوپ استفاده کنیم. لوپینگ استیتمنت ها به این شکل استفاده میشن. اگر بخوایم که توسط همین لوپ و لوپینگ استیتمنتس فرضاً یک ارر را ترایورس کنیم این فقط یک قسم hello world and just printing a statement این ما بار بار کردیم شما کردین این پرکتس کرده میتونیم یک کار یوزفول یک فار لوپ که از میتونیم که فرضاً چطور میتونیم یک ارر ترایورس کنیم توسط یک فار لوپ. فرضاً اگه اینجا ما یک ارر بگیرم در کلاس پیش ما ارر خوانده بودیم چطور گرفته میتونیم. let me say فرضاً یک ارر میگیرم array of cars is equal to فرضاً میگم که we have different cars suppose BMW and I'm not good with cars so I'll just say Toyota and let's say Bullet. I don't know what it is. And next person Volvo. I have many of these cars. Suppose Alto by 30. ولی فرضاً اگر بخوایم که چی کنم یکی از الیمنت های کار ما پرینت کنم خب فرضاً اگر بخوایم که ایره را ترایورس کنیم فار لوپی که میخوایم بگیریم او پیش از اینکه لوپ بگیریم چطور میتونیم یک الیمنت از ایره بگیریم در کلاس پیش گفته بودیم. فرضاً اگر ما میخوایم ایره پرینت کنم document.write میخوایم در صفحه وب پیج خودی را پرینت کنم نام ارائه ما که با نام کارس است و اندکس مشخص است. فرضاً میخوایم که ولیو اولی ارائه را بگیرم which is this one so I'll just type 0 for the first index or the 0th index. Let me save and refresh.
شما ببینید به این ترتیب ما میتونیم یک element ارائه را اکسس کنیم. حالا فرضاً اگر بخوایم که ایره فرضاً this one last اکسس کنم، اندکس ازی چند میشن؟ 0 1 2 3 4. so here I have to specify the fourth index. save and now refresh. به این ترتیب میتونیم لاست اندکس اکسس کنیم. آره اگر بخوایم که مکمل ارائه را ترایورس کنم، فرضاً از اندکس اول تا اندکس اخیر هر چقدر که هستن کلشان باید اکسس شوند. ما چطور کرده میتونم؟ ما یک طریقه کرده میتونم وی از قسمی که ما پیشتر گفتم که ما چند بار هم یک statement را ریپیت کنم. that is for the zeroth index I'll just type this one BMW و بعدا ما مجبور هستم که همین statement را چی کنم؟ کپی کنم و بعدا پیست کنم. فرضاً برای اندکس 1 و با می ترتیب پیست میکنم برای اندکس 2 با می ترتیب پیست میکنم برای اندکس 3 و برای اندکس 4. save and then refresh. you will see all of these. درست است. اگر بخوایم که فرضاً بعد از هر یکیش یک بریک لاین بیاید، باز مجبور هستم که همین قسم یک statement را بگیرم and that is I'll just type br statement با این ترتیب و بیارم مجبور هستم که همه قدر بار ما تکرار بگیرم با این شکل. save and now refresh. درست است. ولی به خاطر ما که گفتیم که ما نمیخوایم که کد بار بار کاپی پیست کنیم و کد ما دوپلیکیت بیاید، ریدندنسی در کد موجود داشته باشه، میتونم که اگر ببینیم ما در اکثر جای این دو استیتمنت بار بار تکرار کردیم. ببینین یک بار، باز دو بار، باز 3 بار و بعدا همه قسم 4 بار همه قسم میره ما تکرار کرده میتونم. ولی ما از باجه ازی که ما دو استیتمنت بار بار بگیرم، یک بار میگیرم و چند بار تکرار میکنم و یگانه چیزی که اینجا تغییر میکنه او چی است؟ اندکس است که از 0 1 میشه، از 1 2 میشه، از 2 3 میشه و با می ترتیب تا حدی که ما بخوایم میرم تغییر داده میتونم. و این کار ما پیشتر کردیم که یک ولیو ما اندکس ولیو یا یک کاونتر وریبل ما توسط لوپ از 0 به 1 و از 1 به 2 از 2 به 3 ما پیش برده میتونیم. و فرضاً اگر بخوایم که امیر را ما تراورس کنم، ما کلی چیزا را دیلیت میکنم، فقط این را میمانم. ببینید save and refresh و همین یک اندکس که ما گرفتیم میره میمانم با یک بریک استیتمنت. حالا میگم که توسط لوپ مکمل خودش تراورس شوه، باز میگم که یک فار لوپ بگیرم، وریبل i از 0 میخوایم شروع کنم. حالا اهمیت 0 شما اینجا بفهمیده میتونین. درست است، بخاطر که پوزیشن اول اندکسش چی است؟ 0 است. اگر این ما از 1 شروع میکنم، بازی مستقیما میای به این پوزیشن. درست است. خب میگم تا کجا بره؟ تا که آی خورد از کجاست؟ 0 1 2 3 4. درست است. توتال ما همراه ما 4 و اندکس وجود داره، 5 اندکس وجود داره که اخیری اندکسش 4 میشه. از 0 که شروع شد، از این خاطر ما میگم خورد از 5 که 4 میشه. اینجا باید یک سیمیکالن باشه و بعدا step value در هر بار ما میخوایم که در آی یک اضافه شود و در بادی لوپ ما این دو استیتمنت خود میگیریم. حالا ببینید اگر ما سیو میکنم و ریفرش میکنم چی میشه؟ همین بی ام دبلیو برای ما چند بار تکرار میشه، 1 2 3 4 5. به خاطر که ما چی گفتیم؟ ما فقط گفتیم که لوپ از 0 شروع شود تا خورد از 5 بره که 4 میشه، از 0 تا 4 5 میشن و برای هر بار برای ما چی را پرینت کنن؟ د کارس اره اندکس 0 را پرینت کنن که بی ام دبلیو است. برای هر بار برای ما همین یک بی ام دبلیو پرینت میکنه. حالا میگم که نه، یک بار اگر بی ام دبلیو پرینت کرد، بار دوم باید تویوتا را پرینت کنه، بار دوم باید بولت را پرینت کنه، باز والوو را، باز آلتو را با میترتیب. درست است. این را ما چطور کرده میتونم؟ این را ما توسط تغییر دادن اندکس کرده میتونیم. اگر میگم بار اول یک است، 0 است، باز باید 1 شود. درست است. اگر بار دوم 1 است، باز باید 2 شود. با این ترتیب این کار کی میکنه؟ این وریبل آی میکنه که بار اول 0 است، باز 1 است، باز 2 است. از این خاطر ما اینجا آی پاس میکنم. حالا ببینید save and refresh. It will do the same. اول BMW باز تویوتا بولت والوو آلتو. این را ببینید مکمل اره ما تراورس شد. This is called traversing an array. توسط فار لوپ ما میتونیم این قسم iterative statement ها را بگیریم. درست است. I'll just comment it out for now. خب با این شکل ما دیگه شکلای لوپ هم داریم که کاندیشنل لوپ هستند. فرضاً اگر ما بگوییم که وایل لوپ است، این با همین شکلش استفاده میشه که شما در سی پلاس پلاس خواندید، کدام گپی نیست.
درست است. یک کاندیشنال لوپ است، ما یک کاندیشن برش میمانیم. فرضاً اگر می کار ما اینجا بخوایم انجام بدم، یک وریبل میگیرم، وریبل فرضاً i مساوی میشه به صفر، میگم تا وقتی که while means تا وقتی که جمع کاندیشن گفتم میتونم خارج از دا بود چیزی که در بادی لوپ گفتیم او باید تکرار شود. او چی است؟ فرضاً من میگم که document dot write و اینجا برای من همین ولیو آی پرینت شود، مطلب به شکل یک دوسه. اگر همین قسم میره میمانم باز چی میشه؟ یک اینفینیت لوپ میشه. ولی من نمیخوایم که کار شود، ما ولیو آی تغییر میتیم، آی پلاس پلاس، به خاطر که اگر ولیو آی ما در بادی لوپ تغییر ندیم، آی صفر ماندیم و گفتیم تا وقتی که آی خورد از دست و این تا ابد خورد از دست صفر. باز در بادی لوپ ما این کار میکنیم که هر بار که داخل لوپ میم یک بار ولیو آی یک اضافه شود که 10 بار بعد، مطلب بعد از 10 بار که بادی لوپ اکزیکیوت میشه این کاندیشن فالس میشه و زیادتر از 10 بار بازی رن نمیشه. اگر ما این کار نمیکنم اینفینیت لوپ میشه. ولی ببینید شما رفرش کنین you will see 1 2 3 4 5 up to 9. درست است؟ این شکل وایل لوپ است، به همین شکل شما جای دیگه جای هم دیدین. دیگه شکل دو وایل است which you can do it like فرضاً میگن که این بخش کاندیشن که میخواین بعدا چک شود، اول دو پارتش میآید و بعدا وایل پارتش میآید. this is it. همون کاری هم میکنه، فقط فرقش چی است که یک پری تست کاندیشن است، یک پست تست لوپ است. یعنی که در وایل لوپ چی میشد؟ اول کاندیشن چک میشد، اگر کاندیشن درست می بود داخل لوپ می آمد، در دو وایل اول بادی رن میشه بعدا کاندیشن چک میشه. ببینین اینجا هیچ کدام فرق بالایی نداره. so this is your topic of loop. شما ایرا در دیگه پروگرامینگ لنگویج هم که خواندین همو دیاگرامای جمع صدق میکنه، همو سنتکس جمع صدق میکنه، فقط همو سنتکس جاوا اسکریپت که شما اینجا متفاوت تر از او رو شما دیدین و رو شما پرکتیس کرده میتونین. خب به خاطر از اینکه ویدیو طولانی نشه، ما همین لکچر در دیگه ویدیو ادامه میدم.